درود به همقطاران نازنین، خوش اومدید به نابالیسم مدرن. تو این کانال با تکیه بر تئوری جادوگران کهنه برگرفته از شمنیسم کاستاندا، پیرامون مثلث دانش، عرفان و متافیزیک بحث می‌کنیم. خب دوستان، تو ویدیوی قبل این پلیلیست یه شرح مقدماتی از آفرینش در ازل ارائه کردیم خدمتتون و رسیدیم به معرفی نخستین نژاد ریشه در سیاره زمین. تو ویدیوی حاضر میخوایم یک کم در مورد خصوصیات این نژادهای اولیه صحبت بکنیم. عرض به خدمتتون که تایتان ها کلاً امپراتوری تشکیل دادن بچه‌ها. دو دسته شدن، اونهایی که از نیروی ماه تبعیت کردن، قصد تاریکی که بهش گفتن خدای ماه، اونهایی که از خدای خورشید پیروی میکردن. در واقع ما گفتیم برهیشادها اون دسته ای از شیطان ها بودند که خورشید رو میپرستیدند، یعنی متصف به نیروی خورشید بودند. دقت میکنید؟ نورانی، فرزندان معرفت، اینا یا برهیشادها هستند، اساطید باطنی. اما اونهایی که از نیروی ماه پیروی کردند درگیر اون قضیه اسیری شدن دیگه. همین مطلب باعث هبوط اینها شد. پیوندگاه اینها از دقت سوم رانده شد و بهتر بگیم در ناحیه بین دقت دوم و سوم فیکس شد. یه همچین جایی، یعنی لغزید دیگه. خلاصه از آزادی تمرکز سوم فاصله گرفتن. اینها اومدن در مرکز زمین ساکن شدن و کلا متصل به پیله انرژی زمین شدن. دقت بکنید، اینها موجودات منبسط بودن، یک سری شاکله های انرژی بودن. برهیشادها مثلا کماکان هستن دیگه که عرض به خدمتتون ابن عربی ازشون تحت عنوان هبا یاد میکنه. موجودات منبسط، هیچ شاکله انرژی دارن. این تایتان هایی که به پیله انرژی زمین متصل شدن، اینها دیگه کم کم ساختار انرژیشون به حالت تخم مرغی در اومد. دقت میکنی؟ در واقع نخست یک ساختار دودمانند ابر شکل پیدا کردن، بعد توی مراحل مربوط به تکامل نژادهای بعدی ساختار پیله‌ایشون به ثبات رسید. بنابراین میتونیم بگیم پس از لحظه هبوط دیگه پیله تخم مرغی درخشان داشتن. این تایتان هایی که هبوط کردن نژاد اول رو تشکیل دادن که بهشون میگیم هیپوبوریان ها یا هایپربوریایی ها. اوکی؟ موجوداتی از نظر جنسیت خنثی بودن، تازه اولین نسل های انسانی روی زمین رو تشکیل دادن. اشاره کردن در مرکز زمین ساکن شدن. چرا در مرکز زمین؟ یعنی چی؟ ممکنه بپرسید. یعنی همون قطب شمال. بله، ما هیچ چاره‌ای نداریم به غیر از اینکه زمین رو تخت فرض کنیم اون موقع، چون سیستم تفسیری نداشتیم دیگه. تازه سیستم تفسیری میخواد شکل بگیره، تازه ساختارهای انرژی شدن پیله تخم مرغی. واسه همینه توی متون قدسی و کتب آسمانی و اینا زمین رو به شکل تخت فرض میکنن. به خاطر همون بدبی بودن سیستم تفسیری اون موقع است. یعنی میتونیم بگیم شمال جنوب زمین به هم منطبق بوده. وقتی میگیم مرکز یعنی همین. چون تازه میگم از دقت سوم پیوندگاه شروع کرده به حرکت به حوزه دقت دوم، یعنی اصلا تازه تفسیر میخواد شکل بگیره. به این ترتیب موجودات هیپوبوریانی به عنوان اولین نژاد بشری که از نظر جنسیت خنثی بودن در مرکز زمین ساکن شدن. اگرم بخوایم بگیم زمین توی چه حالتی از آگاهی بوده، واضحه که در دقت دوم زیست میکردن. زمین و سایر اجرام آسمانی تقریبا وارد حیطه دقت دوم شدن دیگه. چون میدون دیگه زمین، ماه، خورشید و سایر ستارگان، سایر اجرام، اینها هم پیله های انرژی هستن که ما به شکل اجرام اینها رو در دقت اول درک میکنیم. از زهره که میبینید یک سیاره‌ای با اون حرارت بسیار زیاد ظاهراً قابل سکونت نیست، ولی طیف بسیار متنوعی از موجودات بر سیاره زهره سکونت دارند. به خاطر اینکه در دقت دیگری زندگی میکنند، نه در دقت تونال ما. با این دقتی که ماهواره‌ها و تلسکوپ‌های ما این دست از سیارات و ستارگان رو رصد میکنن. نه، ما این چیزی که داریم میبینیم برخواسته از تفسیر دقت اوله. های جهان هولوگرافی داریم میبینیم. اون زمان معنی نداره حتی بگیم گرد بوده یا صاف بوده. زمین تخت گرایان که میگن، اونها هم دارن به نوعی اشتباه میکنن، اونتا از لبه دیگر.
هر دو درسته. من در جلسه منطق ریاضی بهتون خواهم گفت که هر جفت تفاصیل درستی هم منتها به جای خودش. خیلی خوب، از بحث دور نشیم. بنابراین حبوط از دقت سوم به حاشیه دقت دوم، این که میگیم حاشیه دقت دوم یعنی هنوز خیلی به تمرکز سوم نزدیکه. همین نژاد هیپوبوریان ها رو شکل داد که این قضیه به میلیون ها سال پیش برمیگرده اگر بخوان از نظر تاریخ تونال بهش بپردازیم. زمانی که خشکی‌های زمین تقریبا به هم متصل بودن، یعنی شما تصور کن اول که اصلا آبی وجود نداشت روی کره زمین، بعد این گازهای مختلف با هم ترکیب شدن، عناصر مختلف رو پدید آوردن و کاری نداریم. بعدها عصرهای یخبندان مختلف شکل گرفت، زمین حالا سرشار از آب شد، خشکی‌های زمین که یک پارچه بودن بعد تفکیک شدن، حالا مثلا شما می‌بینید که قاره‌های امروزی رو پدید آوردن و کم کم فاصله گرفتن دیگه. باز طیفی از محققین هستن که داستان طوفان عصر نوح رو میخوان مرتبط کنن. داستان کوچیدن هیپوبوریان‌ها به نواحی استوایی زمین رو مطرح میکنن. اصلا ما کاری باش نداریم، واردش نمیشه. بنابراین تا اینجا بچه‌ها، هیپوبوریایی‌ها موجودات گازی شکلی هستند در ساختارهای انرژیمند نزدیک به حالت تخم مرغی که پیوندگاه سیالی داشتند و با تمرکز دوم تقریبا میتونیم بگیم که روی پیله انرژی زمین زیست میکردند. حالا یه سری خواصی هم داشتن، مدل زندگیشون رو هم یه خورده باید اشاره کنن تا متوجه بشید که سیستم‌های تفسیری ما چقدر دستخوش تغییرات عجیب و غریب ادراکی قرار گرفته. حالا بر اساس متونی که توی اسفنزاها اومده شما تحلیل کنید می‌بینید که خواست‌های هیپوبوریان‌ها خیلی تجریدیه. به خاطر اینکه میگم اصلا تفسیر کماکان وجود نداشته، یعنی تقریبا میتونیم نادیده بگیریم. در مراحل بدوی بوده دیگه. خواستهای خیلی تجریدی عجیب و غریب و ناشناخته‌ای داشتن. درست مثل کسایی که خیلی رافلی بخوام مثال بزنم، کسایی که کریستال میکشن یا کرک مصرف میکنن، اینها درگیر یه سری توهم‌های عجیب و غریبی میشن که اون هم ناشی از همون نیروی قمری دیگه. خاطر اینکه هیپوبوریان‌ها هم تحت تأثیر همون نیروی قمری این حبوط رو تجربه کردن. افرادی که این مواد توهمزا رو تجربه میکنن شما میرین ببینید که اصلا چیزای عجیب و غریبی رو گزارش میکنن. اینها سرمنشأشون به همون نیروی قمری برمیگرده. هیپوبوریان‌ها یک چنین مردمانی بودن. حالا نگیم مردم چون فعلا در حد مردم نرسیدن. مردم که میگیم لزوما یه تمدنی هم هست که برمیگرده به نژادهای بعدی. ما بگیم یک سری موجوداتی بودن. انسان‌هایی هم که مواد توهمزا مصرف میکنن دچار اون حالت‌های ادراکی میشن که به نیروی قمری و آگاهی‌های بیگانه در واقع برمیگرده. نیروی اسیری ما در عصر هیپوبوریان خواست این موجودات رو به سمت تولید مثل و تجدید نسل سوق میده. منتها حالا باز ممکنه سوال بپرسن بگن که تجدید نسل توی این برهه زمانی چه شکلی بوده که محققان و کسایی که تو حوزه متافیزیک کار میکنن میان دو مدل فرایند تجدید نسل و تکثیر رو میان ارائه میکنن. یکیش تحت عنوان فیشن هست، یکیش هم فیوژن. یکی از دوستانم جلسات پیشی اشاره خیلی ریزی کرده بود، استحاله و امتزاج، و من گفتم سر موعد مقرر بهتون توضیح خواهم داد. قضیه اینه که فیشن اون نوع ابتدایی تکثیره، درست مثل تکثیر سلولی میمونه بچه‌ها. بهش میگن نوعی جوشش. توی قضیه کوانتوم هم شکافت هسته‌ای دقیقاً همینه دیگه. بهش میگن فیشن. هسته اتم مثلا تجزیه میشه از طریق همین فیشن و انرژی زیادی رو آزاد میکنه. این استحاله همینه در واقع. در این طریقه زایش و تکثیر شما میبینید که اسپرم و تخمک وجود نداره. هیپوبوریان هایی که فاقد جنسیت بودن خودشون با نیروی قصد خودشون با خواست خودشون به راحتی میتونستن تکثیر شن. یعنی یک پیله تخم مرغی هستن که پیله تخم مرغی دیگری ازشون جدا میشه، صرفاً متکی به قصدشون. مثل چی؟ مثلا اگر بخوای راحت‌تر تصور کنید، درست مثل فکری که از شما جدا میشه بچه‌ها. هر فکر یک موج الکترومغناطیسی دیگه، یک موج انرژی ما میگیم تو ناوالیز. وقتی شما به یه چیزی فکر میکنی یک موج انرژی ساطع میشه در کیهان.
اون موج انرژی مخلوق شماست، زاده شماست. موجودات هیپوبوریانی یک ساختاری داشتن که میتونستن بدین ترتیب با این الگوریتم تکثیر بشن. گفتم مثل تکثیر سلولی. حالت دوم تکثیر حالت فیوژن هست که همون بهش میگن امتزاج. ما میتونیم ترجمه کنیم زایش یا همجوشی. در واقع دو تا قطب مثبت و منفی نیاز داره، یعنی اسپرم و تخمک مثلا میخواد، ولی باز کماکان نیازی به آمیزش و قضیه سکس و اینا نیست که حالا به موقعش میرسیم تو ادامه ماجرا. و تو کوانتوم هم تو ابعاد زیر اتمی قضیه همجوشی هسته‌ای هستش که انرژی زیادی رو اعمال میکنن تا دو تا چیز رو ترکیب کنن و چیز جدید رو پدید بیارن. حالا ما فعلا با این قضیه کار نداریم. باز دوباره قضیه امتزاج یا فیوژن دو پارت میشه، اونی که آمیزشیه، اونی که غیر آمیزشیه که فعلا تو دوره هیپوبوریان ها نیاز نداریم. امتزاج آمیزشی یا فیوژن آمیزشی منجر به خلقت حیوانگونه میشه که نهایتا باعث سقوط میشه، پیوندگاه رو دوباره ساقط میکنه. و غیر آمیزشی که در واقع به حالت فکری اتفاق میفته و منجر به خلقت خداگونه ها یا الهه گون مثل همین موجودات هیپوبوریانی و غیر اوزالک میشه که این نهایتا به هبوط منجر میشه و نه سقوط. حالا تفاوت هبوط و سقوط رو هم بهتون خواهم گفت. فقط خواستم اشاره بکنم که نحوه تکثیر این هیپوبوریان ها که توسط استیلای نیروی قمری بر اینها در واقع شکل گرفت. من نمیدونم فاعل چی بود، اصلا فعلش یادمه. این استیلای نیروی قمری هیپوبوریان ها رو سوق داد که تکثیر بشند. نحوه تکثیرشون همین نوع فیوژن بوده. خلاصه نیروی اسیری هیپوبوریان ها رو به سمت جوشش سوق داد به طوری که یک موجود هیپوبوریانی از خودش نسل جدیدش رو تراوش میکرد، قصد میکرد و تکثیر میشد. چرا موجودات غیر ارگانیک لایه‌های دیگه سقوط نمی‌کنن؟ الان ما هبوط کردیم دیگه، تا اینجا شیسته‌ها هبوط کردن به چی؟ به هیپوبوریان ها. چرا مثلا فرشتگان سقوط نمی‌کنن؟ این رو حتما یادتون باشه جواب بدید یا حداقل یادآوری کنید بعداً بهتون بگم. ضمناً بچه‌ها لایک و ساب یادتون نره. سوالاتتون هم میتونید واسمون کامنت کنید. عرض به خدمتتون که اینو میخواستم بگم. این نیروی ماه که هیپوبوریان ها رو به سمت تجدید نسل سوق داد، برای تجلی آگاهی اومد یک سری ابزارهایی رو خلق کرد که این فرمان رو صادر کنن که توی بشر تو کی نیستی. برخلاف اهل معرفت که میپرسند من کیستم. مثال جناب مولانا هم زدیم دیگه. از کجا آمدنم بهر چه بود. این قضیه هستش که اهل معرفت دائما باهاش درگیرن. تو دوره هیپوبوریان ها اتفاقی که میفته یه عده‌ای متوجه این گولخوردگی توسط استیلای نیروی قمری میشوند که آزادیشون رو دارن از دست میدن. یک عده‌ای از هیپوبوریان ها دوباره عروج میکنن. وقتی که هبوط کردن دوباره عروج میکنن. آقا جان ما میخوایم برگردیم بریم به حالت انبساط، میخوایم به آزادی برسیم. اما برخی دیگه تحت تأثیر نیروی ماه قرار گرفتن. نیروی قمری اومد یک سازوکاری رو بر اینها مسلط کرد که از طریق اون سازوکار که میگن حالا یه تراشه‌ای کار گذاشت، یه چیپستی حالا شما فرض کن کار گذاشت در نسل‌های جدید هیپوبوریانی که این فرمان رو صادر کنند که آقا جان تو کی نیستی. این فرمان نهایتاً تبدیل به فرمان عقاب شد و طیف عظیمی از هیپوبوریان ها دوباره در آستانه یک هبوط دیگه قرار گرفتن که الان بهتون میگم چه شکلی. چون همونطور که میدونید همین تونال ما، جزیره تونال، صرفاً از توهم من کی نیستم پدید اومده که حالا تبدیل شده به یک میدانی برای آزمون سالک رهرو. یک سالک رهرو برعکسه، میپرسه من کی هستم تا بتونه نیروی اولیه برای مسلط شدن بر اون توهمی که توسط نیروی قمری بر ما چیره شده پیدا کنه دیگه. بدین ترتیب شد که هیپوبوریان ها به این نتیجه رسیدند که آقا جان از محمل خاص باید پیاده بشوند. یعنی اون قضیه که توی کبالا هم مطرح میشه، این میل به انجام، میل به تجلی یا خواستن تجلی، همه بلاها و گرفتاری‌های ما از همین شروع میشه.
فهمیدن که این اتفاق باید بیفته. و خیلی جالبه که بهتون بگم همین الان هم این تنها نقطه اصلی قضیه معرفته که ما برای رسیدن به اون آزادی ازلی باید از محمل خاص پیاده بشویم، وگرنه آزاد نخواهیم شد. در این چرخه تکراری تونال گرفتار خواهیم بود تا اینکه روزی تجزیه بشیم، در دریای تیره آگاهی دفن بشیم. و حالا میگن چرخه تکراری مار، یعنی میگن انسان‌هایی که هی درگیر این زندگی میشن، هی بعد از مرگ دوباره تناسخ پیدا میکنن، دوباره میان درگیر این چرخه مارمانند شدن. درست مثل یک ماری میمونه که دمش رفته تو دهنش و هی دوریه تا زمانی که دفعات انتخابش به اتمام برسه و نهایتاً تجزیه بشه. همینجا هم اشاره بکنم بچه‌ها، این تایمی که الان داریم نژاد اول بشر رو مطالعه میکنیم مربوط به عصر طلایی میشه. عصر طلایی، عصر نقره‌ای و برنزی در واقع عصری هستن که درش یک مدلی از جاودانگی برقراره، نه جاودانگی محض، چون ما بر اساس آموزه‌های ناوالیز میدونیم جاودانگی محض اصلا وجود نداره. انرژی محدوده. مثلا تا زمانی که انرژی هست حیات هست. عصر طلایی، نقره‌ای، برنزی که سه رأس یک مثلث رو در واقع تشکیل میدن، به دوره‌ای اطلاق میشه که درش آگاهی پایان میمونه. منتها شکلش تغییر میکنه. ممکنه شکلش تغییر بکنه اما تا زمانی که انرژی هست اون آگاهی هست. اما عصر دیگری وجود داره به نام عصر آهنی که عصر حاضر ماست. در واقع شما میبینید که پوسیدگی درش وجود داره. مرگ اتفاق میفته. ما ارگان داریم، ارگان هم پوسیده میشه. ماده میمیره و نابود میشه. و با این حال آگاهی گذر میکنه. آگاهی وارد عصر برنزی میتونه بشه، وارد عصر نقره‌ای یا طلایی میتونه بشه که این دوباره برمیگرده به عروج. مقوله عروج، سیر حرکت پیوندگاه از همون ازل تا به امروز که خدمتتون هستیم سیر هبوطی بوده که این هبوط بعداً تبدیل به سقوط شده و هی سقوط کردیم تا اینکه به عصر آهن رسیدیم. تفاوت هبوط با سقوط چیه؟ ما 4 تا مفهوم داریم که 2 به 2 در مقابل هم قرار میگیرن. یه مفهوم هبوط در مقابل عروج، یه مفهوم سقوط در مقابل صعود. اگر صعود کنی دوباره سقوط خواهی کرد. برای عروج کردن یعنی نهایتا رسیدن به آزادی ما باید از چرخه سقوط و صعود خارج شیم. چون سقوط میکنی، دوباره صعود میکنی، دوباره سقوط میکنی و تو این چرخه ماری به دام میفته آگاهیت. باید سقوطت رو اول به هبوط تبدیل کنی و این زمانی اتفاق میفته که تو از محمل خاص پیاده بشی، یعنی مسلط بشی به خواهش‌های خودت که اون هم ناشی از فشار توناله. صوفی ها ازش تحت عنوان وارستگی از تعلقات تونال یاد میکنن. و ما هم در نوالیسم داریم دیگه که از کوچک نمودن خود مهم بینی در واقع شروع میشه. وقتی که تو خودتو مهم ندونی دیگه خاصی نداری. بنابراین با پیاده شدن از محمل خاصی که حالا در جلسه انضباط هم اشاره خواهیم کرد، ارادت رو تقویت خواهی کرد و با اراده خودت آزاد خواهی شد. اوکی؟ با اراده خودت در واقع کاری که انجام میدی سقوط رو به هبوط تبدیل میکنی و حالا که هبوط کردی میتونی عروج بکنی، از اون چرخه ماری خارج بشی. باز من فقط خواستم در حد یک اشاره‌ای داشته باشم. اینم تا اینجا بماند. بچه‌ها در مورد اینکه موجودات غیر ارگانیک تک عنصری دیگه مثل فرشتگان مثلا چرا سقوط نمی‌کنن نظری ندارید بچه‌ها؟ چطور میشه که موجودات مثلا فرشتگون دچار سقوط نمیشن؟ یا حالا شاید میشن اصلا؟ آیا واقعا فرشتگان تک عنصری دچار سقوط نمیشن؟ اما جالبه بهتون بگن چرا اتفاقا موارد استثنایی هم وجود داره که این اتفاق هم افتاده و البته وارد بحث‌های دینی و مذهبی میشه. اما میخوام بگم اونها هم دلیلی داره و دلیل سقوطشون چیه؟ اون دلیل خلاصه برمیگرده به پاسخ این سوال دیگه. چرا فرشتگان عموما سقوط نمی‌کنن؟ گفتن شاید اونها تو حاله‌ای از دنیای دیگه سطح آگاهی بالایی هستن. این که درسته بله. ولی خب چرا؟ اونها سوار بر محمل قصد هستند. بله این هم به اون قضیه اراده برمیگرده. برای شیطان افتاد. بله شیطان چون فرشته نیست، یک موجود تک عنصری هستش که از آتش خلق شده. دقت میکنید ما عناصر 4گانه رو گفتیم دیگه. حالا اونایی که از هوا و باد و اینا خلق میشن
در حماسه گیلگمش و نمیدونم این ارزم به خدمت شاهنامه فردوسی تحت عنوان دیو ازش یاد میشه، یا حتی جناب ابن سینا توی کتاب قانون طب خودش تحت عنوان دیو یاد میکنه از این موجوداتی که از جنس تک عنصری هوا هستن. مثلا این سرماخوردگی ما خودش یک موجود تک عنصری بیگانه از جنس هواست. حالا فرشتگون‌هایی هم هستن از جنس آبن و سایر موجودات که ما واردش نشدیم چون اصلا موضوعیت هم نداره. این هبوط و سقوط چقدر به تقدیر و خواست روح بستگی داره. تمامی این هبوط و سقوط ها مبتنی بر تقدیر و خواست روح بوده. روح چیه؟ همون قصد. ما اشاره کردیم دیگه، روح و قصد و نابال اینا همش یکی هم. در واقع قصد رو چی گفتیم؟ همون استکاک بین نور و تاریکی که سرنوشت موجودات سنشنت و حساس رو رقم میزنه. همش بر اساس همین نیروی قصد اتفاق افتاده. این پیوندگاهی که از دقت سوم رانده شده به دوم و الان در دقت اول به دام افتاده، همش سیر تکاملی بوده که توسط روح مقدر شده. بچه‌ها آروت و ماروت حساب نمیشن، بیتلسم ها رو به انسان ها آموختن. بچه‌ها یکی از دوستای ما که تو این حوزه تحقیق کرده گفتن اینها برمیگردن به نژادهای لموریانی قرمز و آبی که حالا باز من خیلی تمایل ندارم واردش بشم. اینها برمیگرده به نژاد بعد که لموریایی ها میشن و هنوز نرسیدم بهش. برسیم بهش خدمتتون خواهم گفت که نژادهای قرمز در واقع جادوی سیاه رو پیاده کردن روی کره زمین و ازش تو استفاده های وحشتناکی انجام دادن. آفرین، چون ذهن ندارن. درود. این بهترین پاسخی هستش که میتونیم برای این پرسش ارائه کنیم که چرا یک طیف از موجودات غیر ارگانیک اصلا دچار هبوط نمیشن که حالا بخوان سقوط کنن. به خاطر اینکه ذهن ندارن. ما چرا هبوط کردیم؟ به خاطر ذهنمند شدنمون که توسط آهی‌ها اتفاق افتاد و این هم خواستیم که بفهمیم و نتونستیم با ابزارهایی که خودمون داشتیم، ابزارهای آگاهی که در دسترسمون بود، مبدأ و اوریجینمون رو درک بکنیم و به توسط ابزار ذهن که آهی‌ها به ما دادند ما تونستیم این روند رو رقم بزنیم. دقت می‌کنید؟ اما خب از بحث بمونه، یه سوال داشتیم در رفت از دستمون. ببینم چی پرسیدن. اگر در موجودات پیشا انسانی اختیار وجود نداره، پس چطور شیسته‌ها انتخاب میکنن که از دقت سوم به دقت‌های پایین‌تر برن و تجلی پیدا کنن؟ ببینید، ما گفتیم که شیسته‌ها آزادند، در تمرکز سوم هستند و نه تنها شیسته‌ها بلکه تمامی مردان معرفتی که به کمال میرسن. ما تو جلسه کمال گفتیم مثل مرکستیس هایی که به دقت سوم فرار کردن، مثل دونخوان هایی که به آزادی تمرکز سوم راه یافتن، اینها میتونن تا دقت دوم هم بیان. اون حالت انبساط دیگه. و چه بسا افرادی هم مثل شمس هستند که به دقت اول هم میتونن بیان. شاکاتل هم همینطور بوده، به دقت اول هم میتونن بیان، بر حسب سطح انرژیشون آزادن. اما اختیار برای کی وجود نداره؟ یک طیفی از فرشتگان هستند که اون بحثش میره توی عرفان‌های الهی و ما نمیخوایم واردش بشیم. اینها بچه‌ها نه اینکه اراده ندارن، درست‌تر اینه که بگیم ذهن ندارن، وگرنه اگر ذهن داشتن همشون بلا استثنا سقوط میکردن و میتونستن به دقت‌های دیگه برن. در واقع اون فرشته‌ای که دائما در حال رکوع میگن هست، مثلا عرش الهی رو نمیدونم داره، این دیگه جزئی از اون سیستمه، یک جورایی دیگه خودش متصف شده به اون اراده الهی نور. این بخشی از نوره، دیگه خودش نیست. تو متافیزیک بعداً بهتون قشنگ توضیح میدم که تمامی سوشال مموری کامپلکس ها این تیپی هن. این خصوصیت درشون وجود داره. به این معناست که میگن اراده نداره. ولی همون هم اتفاقا دیدم که گفتن فرشتگانی توسط یک سری موجودات غیر ارگانیک دیگه لمس شدن و حالا خواستن مجازاتش کنن، بالاشو کندن و فرشته مثلا افتاده رو زمین. حالا داستان‌های ما قبل تاریخی، تاریخ تبری، علاقه‌ای هم ندارم واردش بشم. زیادی هم بخوایم مانور بدیم هالیوودی میشه. ولی اون عنصر رو بخوایم واکاوی کنیم، دو تا مفهوم پس اینجا داری، یکی آزادی، یکی اختیار. ما قبلا هم اشاره کردیم جبر و اختیار هر دوش در انسان هست. چرا؟ به خاطر اینکه ما مجبور به ادراکیم. اولا ما ادراک کننده ایم، پس مجبوریم. ثانیاً اراده هم داریم که اون هم از نیروی خورشیدی میاد. در واقع گفتیم دیگه مرکز اراده. بنابراین انسان جمع این دوتاست.
ما مجبور به اختیار هستیم به نوعی، هر دوتاش رو در هم داریم. خیلی عجیبه دیگه، انسان اصلا یک استثناء عجیبه. یه نکته‌ای هم بود توی همین سوال میخواستم بهش اشاره کنم، جبر و اختیار. گفتیم که ما وارد مقوله جبر و اختیار به این خاطر نمیشیم که ما رو درگیر این تضادها میکنه و با سیستم تفسیری ما ناچار میشیم هی درستش کنیم، هی ممکنه دوباره کج و معوج بشه توضیحات ما، هی باید بزنیم درستش کنیم، هی چکش کاریش کنیم. واسه همین گفتیم بهتره که با همون مقوله اراده کار کنیم و آزادی. سوالی اگر دارید میتونید تا اینجا بپرسید بچه‌ها. اراده رو تعریف کنیم، به مرکز ثقل کالبد انرژی میگیم اراده. خیلی راحت. تعریف آسیان هم تعریف کردم. متاسفانه تعریف این موارد هیچ مشکلی رو حل نمیتونه بکنه، چون قضیه اصلا تعریف کردن نیست. توی سیستم‌های عرفان‌های الهی، حکمت‌های اشراق، اراده از دم الهی میآید. که حالا ما باید بریم دم الهی رو دوباره تحلیل بکنیم. توی سیستم ساحری میگن این مرکزه هست، همینی که هست الان دارم و بیننده میبینه این مرکز در کالبد انرژی تخم مرغی شخص میجوشه، پس هست، تمام شد، دیگه حرفی نیست. بحث برمیگرده به سازوکار اراده که چه شکلی هستش. بینندگان دیدن یک سری پرتوهای انرژی از این ناحیه حوالی معده از پیله انرژی ما ساطع میشه که این گاهی اوقات تیزه، گاهی اوقات کند میشه و از این طریق کالبد انرژی به سایر عناصر محیط متصل میشه. با همین پرتوهای انرژی تمامی اعمالش رو انجام میده و با همین پرتوهای انرژی آگاهیش رو تغییر میده، ادراک‌های ناشناخته رو تجربه میکنه و غیره. در واقع میان خصوصیات و ویژگی‌هاش رو میشناسن و تحلیل میکنن. دقت میکنین؟ پرسیدن که آیا ذهن در هر صورتی بر ما غلبه داره؟ ببینید، ذهن بله، ولی چون اراده هست ما موجودات اراده‌مندیم دیگه. دقت میکنید؟ ذهن چیزی که به ما القا شده. چون اراده داریم پس ذهن نمیتونه در نهایت مانع آزادی ما بشه، نمیتونه مانع رسیدن ما به کمال بشه، چون اراده داریم. به خاطر همین ویژگی اراده هست که ما گفتیم مرکز نقشه ساحری از تمامیت هستی دیگه. توی جلسه کمال بحثش رو کردیم. ذهن خواهیم گفتش که ابزاری خواهد شد، حالا در دوره‌های بعدی که بهش برسیم، ذهن ابزاری خواهد شد برای ماتریکس که از اون طریق بر ما تسلط پیدا کنه و همینطور که می‌بینید الان دیگه انسان امروزی کلاً درگیر ذهنه، برده ذهنه به عبارت دقیق‌تر بخوام بگم. چون انسان امروزی دیگه اراده نداره، در چارچوبی قرار گرفته که ماتریکس داره به جاش زندگی میکنه. چیزی که در ذهنش هست خودش نیست. حالا این مقوله باز برمیگرده به انضباط که چه شکلی میشه این اراده رو تحریک کرد، تقویت کرد، پرورشش داد و اصطلاحاً میگم اراده رو تیز کرد که بتونیم این ذهن رو سوراخ کنیم. قشنگ یه سری شیارهای مغزی وجود داره که ذهن به ما القا کرده و ناشی از نیروی بیگانه و نیروی قمری هستن. چطور میشه برش غلبه کرد؟ یک سالک وقتی که بفهمه چه قدرتی در درونش نهفته است، چطور میتونه این قدرت رو فعال کنه و بر اساسش بتونه از تسلط بیگانه بگریزه. و این جهان زندان و ما زندانیان، حفره کن زندان و خود را بارهان. اینا برمیگرده به مقوله ماتریکس که اگر روزی در تقدیر بود ماتریکس رو هم خدمتتون خواهیم گفت. بنابراین تا اینجا بچه‌ها دیگه خیلی پرت شدیم به هپروت. بحثمون تا حدودی به بیراهه رفت با سوالات شما. تو ویدیوهای بعدی سعی میکنم در مورد نژاد دوم یا همون لموریایی ها یکم بحث بکنم. ممنون که همراهمون هستین. حمایت از کانالمون یادتون نره. نابالیسم مدرن.